سه تا راز و نکته طلایی مبارزه میخوام بهت بگم که هر رشته‌ای کار میکنی خیلی توی مبارزه بهت کمک میکنه و سطحت رو بالا میبره و حرفه‌ای تر میشی. این نکته ها میلیون ها ارزش دارن و اگر حرفه‌ای کار بکنی و پیگیر باشی بازم سالها طول میکشه تا بهشون برسی و بهشون توجه کنی. پس با من همراه باش، خیلی به کارت میاد. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی که توی این زمینه ها تولید محتوا میکنم. اگر اولین باره که ویدیوهای آموزشی ما رو میبینید، کانالمون رو لطفاً سابسکرایب کنید تا محتواهای ارزشمند بعدی ما رو در این زمینه ها از دست ندید. بریم سراغ آموزش. وقتی روبروی حریفمون هستیم داریم مبارزه میکنیم، باید نسبت ضربه های دستمون به ضربه های پامون 70-30 باشه، 80-20 باشه. 70 یا 80% ضربه های دست و 20 یا 30% ضربه های پا. حالا چرا؟ ضربه های پا 2 تا 4 برابر ضربه های دست انرژی ما رو میگیرن، خستمون میکنن، نفسمون رو به اصطلاح میگیرن. این باعث میشه که اگر مبارزه طولانی باشه ما خیلی زود نفس کم بیاریم، انرژی کم بیاریم، قدرت ضربه هامون بیاد پایین. و از طرفی دفاع ضربه های پا آسون تره، چون باید مسافت بیشتری رو طی بکنه، حریف راحت تر میبینه و دفاع میکنه و به خاطر همین میگیم که باید 70-80% ضربه های دست استفاده بشه و 20-30% ضربه های پا. حالا این میشه یعنی هر 3-4 تا ضربه دست یک ضربه پا، ولی همون یه دونه رو باید کاربردی و اساسی بزنید. مثلا لابلای ضربه های دستتون باید با ضربه های دستتون یه کاری بکنید که گارد حریفتون به هم بریزه و ضربه پاتون رو مثلا دقیقاً توی دنده های آزاد بشونید، یا یه کاری بکنید تعادلش به هم بریزه و تمرکزش روی ضربه های دستتون باشه، بتونید اوچیگدان، مباشیگدانتون رو دقیقاً به نقاط حساس سنگین بزنید. از هیزا استفاده بکنید برای پشت ضربه های دستتون. اینطوری خیلی بیشتر نتیجه میگیرید. حالا یه زمانی هست ما به همین روش هم رفتیم جلو، باز مثلا توی دقیقه دوم نفس کم آوردیم توی مبارزه. اینجا شما باید تمرکزتون رو بذارید روی ضربه های دست، سعی کنید فاصلتون رو حفظ کنید که بتونید حرکت های حریفتون رو خوب ببینید، بتونید دفاع کنید، باهاش نرم کار بکنید و نفس بگیرید. ضربه های پا اصلا نزنید، فقط با ضربه های دست دفاع کردن، مهار کردن، جابجا شدن آروم، اونم با شدت بالا نه، که باعث بشه ضربه کمتر بخورید، بتونید ضربه ها رو مهار کنید و اخطارم از داور نگیرید. هر رشته‌ای که کار بکنید این قوانین توش وجود داره که اگر شما بهش ضربه نزنید کلا بکشید عقب اخطار میگیرید. پس نرم کار میکنید با دستتون و ضربه پا اصلا نمیزنید. یکی از اشتباهایی که فایترها میکنن اینه که زمانی که نفس کم آوردن هم میان از ضربه های پا استفاده میکنن، به خصوص ضربه های پا که برای قسمت سر باشه، چون انرژی بیشتری میبره به نسبت ضربه های پا برای پایین و وقتی هم که خستن اصلا ضربه پاشون جون نداره، یعنی فقط الکی دارن میزنن و باعث میشه که نفسشون بیشتر بگیره. حالا چه توی هر رشته‌ای که دارید کار میکنید که ضربه های دست و پا مثل کیوکوشین، مثل کیک بوکس، مثل مویتایه، میخواید از ضربه های پا بیشتر استفاده بکنید، یا رشته هایی کار میکنید مثل تکواندو که پا محور هستن، یعنی از ضربه های پا بیشتر استفاده میشه، باید روی بدنسازی رزمیتون، روی استقامت عضلانیتون به خوبی کار بکنید و در اجرای ضربه های پا از استراتژی های بیشتری استفاده بکنید، از استراتژی های استفاده بکنید که دفاع کردن در مقابلشون سخت باشه. مثلا من اینجا ضربه گدان رو نشون میدم، البته قبلش مثلا 1-2 تا گدان زدم یا حالا لوکیک زدم، پای بعدیم رو میارم توی حالت گدان میذارم اینجا و حریف من فکر میکنه که من میخوام گدان بزنم. از اینجا من حالا میتونم سر حریفم رو بزنم، میتونم شکمش رو بزنم و میتونم از ضربه های دیگه استفاده کنم. به این میگن استراتژی. باعث میشه که شما بتونید از ضربه های پا نتیجه بهتری بگیرید. پس اگر خواستید بیشتر از ضربه های پا استفاده کنید باید روی بدنسازی رزمی و استراتژی اجرای ضربه های پاتون بیشتر کار بکنید. خب این از نکته اوله. بریم سراغ نکته دوم. راز دوم. زمانی که روبروی حریفتون وایسادید دارید کار میکنید، وقتی که حریف جابجا میشه الکی این کار رو نمیکنه. یک نقشه داره برای اجرا، یا میخواد توی همون جابجایی ضربه بهتون بزنه که
بیشتر در حین جابجایی از ضربه‌های دست استفاده میشه و از ضربه پا توی جابجایی خیلی کم استفاده میشه، مگه اینکه جابجایی و مثلا ضربه‌ای مثل لو کیک باشه که هم جابجا شدن هم ضربه همزمان. ولی حالا برای بالا این اتفاق کم میفته که با پا بخوام بالا رو بزنن، بیشتر از ضربه‌های دست هنگام جابجا شدن استفاده میکنن و وقتی استقلالشون ثابت شد ضربه پا رو استفاده میکنن، ضربه پا رو برای بالا استفاده میکنن. خب پس الکی حریف جابجا نمیشه، یک برنامه‌ای داره. جابجا شدن حریف بهش 2 تا مزیت اصلی میده. یک، وقتی شما ضربه بزنید اون جابجا بشه، ضربه شما یا اصابت نمیکنه یا اگر هم اصابت کنه چون دقیقاً سر جایی که شما هدف گرفتید نیست خیلی محکم بهش نمیخوره. به این طرف ساویکی کن، اگر ضربه دست من الان به اینجام بخوره ببینید لیز میخوره میره، سنگین نمیخوره به حریفم. برای ضربه های پام همینطوریه و از طرفی میره توی یک زاویه‌ای که دفاع کردن برای من سخته، راحت تر میتونه به من ضربه بزنه و کار برای من سخت میشه. پس الکی این کارو نمیکنه. خب حالا باید چیکار بکنیم؟ یکی از راه‌های عالی زدن پاهای حریفه و یکی دیگه از راه‌های ضربه فرستادن توی مسیر مخالفشه که حالا ترکیبی از این 2 تا روش رو استفاده میکنیم. وقتی که حریفمون جابجا میشه ما نباید بذاریم جابجایش کامل بشه، تا رفت باید پاهاش رو بزنیم، هر کدوم از پاهاش که توی تیررسمون بود رو بزنیم. بهتره توی مبارزه توجه بکنید که حریفتون دستراس پا راست یا پا چپ کدوم قسمت بدنش ضعیف‌تره، کدوم قسمت بدنش قوی‌تره. وقتی که مثلا حریف من دستراس پا راسته، من باید قسمت چپ رو بیشتر بزنم، یعنی ضعیف‌تره. خب پس توی 30 ثانیه اول مبارزه شما باید حریفتون رو آنالیز بکنید، دستکار پاکار جابجاییش چطوریه، استراتژی استفاده میکنه یا نه و نقاط ضعفش از لحاظ ضربه خوردن کجا هست، همه اینا رو بسنجید. حالا من فهمیدم پا راست پای چپش رو تا رفت میزنم، یا فهمیدم پا چپ تا رفت پای راستش رو میزنم، حالا باز تو همین مسیر من میتونم پای دیگه‌ش رو بزنم، منم بچرخم و باهاش ضربه بزنم. پس روش اول زدن پاهاست. پاها رو که بزنید دیگه جابجایی‌هاش محدود میشه. 2-3 بار که این کارو بکنید حتی ممکنه کلا از کار بندازیدش که زمین گیر بشه. ولی حالا اگر نیفته زمین و از کار نیفته هم دیگه جابجایی‌های سری نداره، ضربه‌های پا نمیتونه بزنه، حمله‌های سری نمیتونه بکنه چون پاهاشو زدید. که بهترین نقطه هم عصب سافن، یک کف دست بالاتر از کاسه زانو اینجاست، داخل رو بزنید و بیرونم از قسمت وسط ران یه 4 انگشت بالاتر عصب فمورال، اینجا توی اوج نزدیکی خودش به سطح پوسته و ضربه شما به خوبی میشینه و تخریبگره. این قسمت ها رو بزنید عالی جواب میده. به کل پاش نرسیدید بزنید، یعنی به قسمت ران نرسیدید، 4 انگشت بالای قوزک پا توی جابجا شدنش اگر توی سبکتون آزاد بود میتونید بزنید. این قسمت باعث فلج موقت پا میشه. عصب سافن هم همینطور. حالا از ضربه‌های مختلف پا میتونید استفاده کنید، از هیزا گدان میتونید استفاده کنید، از اوشیروموبوشی گدان میتونید استفاده بکنید. خب این برای ضربه‌های پا بود، برای زدن پا بود. حالا ما میتونیم از ضربه‌های مخالف سمت جابجایی حریفمون استفاده کنیم. مثلا یکی از ضربه‌های طلایی توی این کار ضربه اوشیروگری، چون ضربه اوشیروگری علاوه بر اینکه ما ضربه میزنیم بدنمون رو میکشه عقب و ما میپیچیم، اگر حمله ای از سمت حریفم شده باشه رد میشه. حالا حریف من تا میاد جابجا شه من اوشیروگری رو میفرستم، دقیقاً میخوره، از سمت مخالفش سری میزنم تا احساس کردم میزنم و اگر حریفم حتی میخواسته حمله بکنه دیگه حالا دستش و اینا هم به هم ریخته، باز ضربم خیلی سنگین اصابت میکنه، استقرارش درست نیست. توی جابجایی ضربه من خیلی سنگین اصابت میکنه و میتونیم ازش نتیجه خیلی خوبی بگیریم. حالا از ضربه‌های دیگه میتونید استفاده کنید. همینطور جابجا شده شما میتونید جودان رو بزنید، میتونید از مایگری استفاده بکنید برای به هم ریختن حریفتون. حالا مایگری یا فرانت کیک، مواشی جودان یا های کیک، از ضربه‌های مختلف میتونید استفاده کنید. حالا هیچ کدوم اینا رو نخواستید انجام بدید، با یه ضربه حداقل برید داخل. با آرنج اگر توی رشته‌تون آزاده تا جابجا شد برید داخل به صورت نیزه‌ای. حالا یا از بغل ضربه بزنید برید داخل و یا با هیزا برید داخل. پس از سوکی هم میتونید استفاده کنید. از هر ضربه‌ای میخواید استفاده کنید، فقط برید تو نذارید جابجاییش کامل بشه، بتونه نقششو اجرا بکنه. خب حالا در این زمینه نکته‌های خیلی بیشتری وجود داره و کارهای خیلی بیشتری میشه انجام داد.
که توی آپدیت پکیج جامع داره بهش اضافه میشه و اونجا مفصل توضیح دادم. اگر خواستید در این زمینه براتون آموزش‌های بیشتری بذارم، توضیحات بیشتری بذارم، برام توی قسمت نظرها بنویسید تا براتون آموزشش رو بسازم و بذارم، آموزش‌های بیشتری توی این زمینه بذارم. برای نکته دوم هم شما هر رشته‌ای که کار بکنید میتونید استفاده بکنید. مثلا اگر یک رشته‌ای باشید که ضربه دست به سر آزاده، شما میتونید از ضربه مخالف به سر استفاده کنید تا حریف جابجا شد شما برید داخل و سر حریف رو بزنید، فک حریف رو با ضربه هوک، با ضربه مشت مستقیم یا حالا جب کراس بزنید. خب میریم سراغ راز سوم، نکته سوم. توی اجرای ترکیب هاتون، توی اجرای ضربه هاتون از ضربه به نقاط حساس در سمت‌های مخالف هم استفاده کنید. دو تا مزیت عالی داره. یک، وقتی من یک نقطه حساس رو در این سمت میزنم، تمرکز بدن میاد روی این سمت و استایل گامی سیستم‌های بدن متمرکز میشه روی این قسمت تا اگر ضربه دیگه اومد آسیب کمتری وارد بشه و بتونه حالا دفاع هم بکنه. و وقتی ضربه هم میخوره، عصب‌ها که درگیر میشن یک پالس به مغز ارسال میشه و مغزش هم درگیر اون درد میشه، اون نقطه میشه. به خاطر همین گارد یه خورده شل میشه، به هم میریزه، واکنش دفاعی حریف میاد پایین و ضربه دوم من اگر حالا ضربه دستم مثلا به سر آزاد باشه راحت اصابت میکنه، به نقاط حساس دیگه راحت اصابت میکنه و میتونم ضربه های خیلی سنگینی رو به حریفم بزنم. وقتی از این سمت بزنم، ضربه بعدی من میتونه حالا یا اگر هیزا باشه برای قسمت سر، برای قسمت حالا مخالف همونجا مثلا دنده های این طرف باشه، برای زدن پا باشه، برای هر قسمتی که باشه میتونه بهتر جواب بده. وقتی ضربه بزنم مثلا به جناب، دست ها جمع میشه، چون این قسمت عضله نداره خیلی درد میگیره، دست ها جمع میشه که دفعه بعدی دیگه این کارو نکنم، حالا یکی دو بار این کارو تکرار میکنم و بعد میرم سراغ ضربه های کیک یا موبوشی جودانگر. خب پس ضربه به قسمت های حساس مخالف هم یکی از مزایاش شد. مزیت دومش اینه که بعدن وقتی یک سمت ضربه میخوره درد میگیره، تمرکزش میره روی اون قسمت مخالف بدن یه خورده شل میشه، یعنی دیگه اون محکمی خاص رو نداره چون تمرکز بدن کامل نیست، الان روی این نقطه است. و وقتی این قسمت رو ما میزنیم، مثلا وقتی ضربه به قسمت ران مخالف رو میزنیم، درد بیشتری احساس میکنه، نقاط حساس این سمت که من بزنم درد بیشتری احساس میکنه و باعث میشه که ما نتیجه بهتری بگیریم. خب این رو هم مناسب رشته خودتون میتونید ازش استفاده بکنید و عالی ازش نتیجه بگیرید. توی آموزش‌های قبل یک ترکیب استراتژیک رو کاملا بهتون آموزش دادم. حالا من برای کیوکوشین آموزش دادم، شما باید زرنگ باشید، ببینید، یاد بگیرید، مناسب رشته خودتون رو ضربه ها رو عوض کنید، ازش استفاده کنید. مثلا چون توی کیوکوشین ضربه دست به سر توی مسابقاتش خطا هست، ما اونجا ازش استفاده نکردیم. شما اگر آزاد باشه میتونید ازش استفاده کنید. باید زرنگ باشید و هر چیزی توی رشته‌های مختلف میبینید که خیلی خوب، عالی جواب میده رو توی رشته خودتون ازش استفاده کنید تا نتیجه بهتری بگیرید. خب این سه تا رازی که بهتون گفتم، سه تا نکته‌ای که بهتون گفتم، سالها زمان میبره که شما بیاید بهش توجه بکنید. بعضی وقتا یه سری چیزای ساده از جلوی چشم ماست، ما نمیبینیمشون، یا خیلی اصلا مربی‌ها بهش توجه نمیکنن که بخوان به یک رزمیکاری حالا آموزشش بدن که از اینها استفاده بکنه. ولی همین ریزکاری‌ها، همین نکته‌های کوچیک میتونه یه نتیجه‌های خیلی عالی رو برای شما رقم بزنه. حالا اگر به این آموزش‌ها علاقه‌مندی، خواستی برات بیشتر از این آموزش‌ها بسازم، برام توی قسمت نظرها بنویس و با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کن. اگر برای همباشگاهیات بفرستیم مسلماً خیلی خوشحالشون می‌کنی. و این که اگر به دنبال آموزش کلی و با جزئیات و فوق‌العاده‌ای برای رزمی که توی 10 زمینه تو رو بالا ببره، سطحت رو ارتقا بده، میتونی از پکیج آموزشی جامع استفاده بکنی که پر از این نوع نکته‌ها و استراتژی‌ها و جزئیات ریز و درشت رزم. ارادتمند شما، جاوید باشید.